बेखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू नजर कोई आवे ना अखियानू तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानू तू दिसदा. شما که همیشه بقیه رو نصیحت می‌کردین. مسئولیت زیارتگاه، تصمیم در مورد مریدا، تصمیم گرفتن واسه کارهای سیاسی، همه اینا به اشاره و مشورت‌های شما صورت میگیره. حالا نمیفهمم چرا واسه یه دختر کارهای بچه گونه میکنین. اون الان چی کار کنه؟ حبیب چی کار کنه؟ یه ذره زمان بدین، یه راه حلی پیدا میکنیم. در این مورد فکر میکنیم. با عجله تصمیم گرفتن کار خوبی نیست. شما باز هم میخواین با عجله کردن یه تصمیم اشتباه بگیریم. معذرت میخوام حاج آقا. حالا برید تو اتاقتون استراحت کنین خانم. تو این وضعیت بیخوابی اصلا واسه‌تون خوب نیست. شما برین، من برم گلسومو ببینم. نمیدونم بیچاره خوابه بیداره یا الان داره گریه میکنه. خدا میدونه داره چی کار میکنه. من میرم. اون تو اتاقش تنها نیست. کی باشه؟ هارون امشب پیششه. इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर जरा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश. اون از یه بحران بزرگ داره میگذره. شما اینو درک نمی‌کنین. اگه اون خدایی نکرده بخواد خودشو خفه کنه یا زهر بخوره و بمیره، کی مسئوله؟ به به شیخ، به به. واسه این کار تو هارونو فرستاده بودی؟ خب به خاطر اینه که الان هارون میتونه مراقبش باشه و میتونه بهش دلداری بده. واقعا باورم نمیشه. چه نقشه خوبی کشیدی. به خاطر دلیلی که میخواد بمیره اونو جلوی چشماش. منم هنوز زندم خانم. تو این بحرانی که الان هست منم یه زمانی بودم. اون زمان کسی دیگه ای نبود. همین شما مراقبم بودین. دلیل اندوه هم شما بودین. و اون که اندوه هم کم کرد خود شما بودین. فقط به همین فکر کردم و هارون رو پیشش فرستادم. سلام علیکم آقا. علیکی سلام. از خونه گلسوم خانوم برای شما صبحونه فرستادن. درسته، الان میام.
زنمو میدونستین اونجا چی میگفتن؟ جناب شیخ و حاج خانم همه شب و نگران بودن و بیدار موندن. اون دوتا دعوا هم کردن. حاج خانم خیلی عصبانی بود. باورتون میشه چون که جناب شیخ هارونو فرستاده بود اتاق گلی. من نمیفهمم حاج خانم چرا به قولایی که بهمون میده نمیتونه عمل کنه. زنده داشت. به حرفای خدمتکار و خدمه ها چه اعتباریه؟ اونا از خودشون داستانه راست و دروغ میسازن. حتی خدمتکارای حاج خانم هم 5 وقت نماز میخونن. پس چرا بخوان دروغ بگن؟ من با گوشای خودم شنیدم. اونا با ناراحتی داشتن این حرفا رو میزدن. نماز میخونی که چی؟ مگه تو جاسوسی که یواشکی حرفاشون رو میشنیدی؟ زود باش واضح بپرسی شب چی شده. آخه دخترم ما حق داریم بدونیم. پرسیدم زنمو. واسه همین ازم قول گرفتن به کس دیگه چیزی نگم. خب واضح بگو ببینم موضوع چیه؟ چرا حرفو میپیچونی؟ حاج خانم به گلی قول داده که طلاق اونو از داداش هارون میگیره و با داداش بلال ازدواج میکنه. دیوونه که نشدی؟ اون دختر منو چی فرض کرده؟ لباس توی مغازه که هر وقت دلش خواست یکی دیگه بگیره؟ نه زنمو، اون خیلی به گلی احترام میذاره. اون فکر میکنه که به خاطر دعاهای گلی تونسته مادر بشه. برو. خوب شد. زندگی دختر من نابود شد. خب که چی؟ حداقل حاج خانم مادر شد. سلام علیکم. ببینم گلی کجاست؟ هنوز خوابه. مینو برو بیدارش کن. چشم. تموم شب و گریه کرد. تازه دم صبح خوابش برد. مینو گفتم برو صداش بزن. زنده‌ای دارم میگم که بذارین استراحت کنه. این اتفاقات چطور افتاد هارون؟ تو واقعیت رو به همون بگو. هر اتفاقی افتاد جلوی همگی بود زندگی جان. البته جلوی ما که همش فیلم بود. واقعیت یه چیز دیگه است. این بیادب بودن تو کنترل کن دختر جون. این همونیو میگه که سر زبون همه هست. پشت سرمون مردم همین حرفو میزنن. اونی که داره میگه بذارین حرف مفتشو بزنه. شما چرا دارین خودتونو با این حرفای الکی ناراحت میکنی؟ ما دهن خودمونو میبندیم ولی گوشامونو چطور ببندیم؟ تا آخر عمر این سوالو میپرسن هارون. واسه اونم جناب شیخ راه حل پیدا میکنن. همه چی تموم میشه. هم حرفاشون هم صداشون. آدم میتونه دست رو دهنش بذاره. گوشاشو هم میتونه ببنده. حرف زدن و شنیدن هم میتونه متوقف کنه. اما دلی که میسوزه این چی میشه؟ صبر کن. آرامش پیدا میکنی. آره همونطور که شما پیدا کردین مگه نه؟ به نظر من یه کاسه زیر نیم کاسه است. هارون نکنه تو همه چیو برنامه ریزی کردی. لا اله الا الله زنده‌ای جان. منم در مورد این اتفاقا همون قدری میدونم که شما میدونی. این حرفا رو فقط ما نمیزنیم. سر زبون همه هست. میدونی از کی از وقتی این عقد صورت گرفته؟ من به فکر کسی نیستم. برای من مهم نیست کی در موردم چی فکر میکنه. من فقط پیش خداوند و جلوی جناب شیخ باید رو سفید باشم. در ضمن هارون تو اصلا به این فکر کردی؟ بیچاره گلسوم چی کار کنه؟ چطور این زندگی رو بگذرونه؟ زنده‌ای جان کسی فکر و خیال میکنه که رو سرش دست حمایت کسی نباشه. ما قبل از گذاشتن وسایل فکر نمی کنیم.
قبل خریدن وسایل فکر میکنیم. واسه همه چی جناب شیخ راهنماییمون میکنه. پس الان تو این بحران زندگی چرا نگرانید؟ پس به جای نگران شدن به اعتقادتون پایبند باشین، اونو از دست ندین. توی همین برای هممون مصلحته. گلی چطوره؟ هنوز خوابه. ببینم فکر کردی دختر من مال و اموالته؟ اون حق اینو داره که برای خودش زندگی کنه. واسه همین جایگاه تو فراموش نکن. ببین هارون، اگه از طرف تو شکایتی به دستم برسه یادت باشه زندت نمیذارم. سلام علیکم دایی جان. علیکم السلام. چرا زود برگشتین؟ اهل خونه همه خواب بودن. دخترم چطور بود؟ خوبه. دایی جان، شما به فکر گلسوم نباشین، اصلا نگران نباشین. شما به من اعتماد ندارین ولی به جناب شیخ که اعتماد دارین، نه؟ اون خیلی خوب مراقبشه. انشالله. شما نگران نباشین. بریم بعدم میایم به حاج خانم و گلسوم دخترم سر میزنیم. هارون، یه چند وقتی از مینو دور باش. اون به خاطر گلسوم خیلی ازت عصبانیه. مبادا یه وقت جلوی جناب شیخ بهت بی‌حرمتی بکنه. بله درسته. داداش هارون، مینو، تو کجا بودی؟ دارم ازت میپرسم کجا بودی؟ از من خیلی اشتباه بزرگی سر زده جناب شیخ. اشتباهو که ما کردیم که از آدمی مثل تو حمایت کرد. جناب شیخ، من عمدن این کارو نکردم. این نقشه یه نفر دیگه است. یکی میخواد منو به دام بندازه. من عمدن این کارو نکردم. باور کن. تو چی فکر کردی؟ فکر کردی که توی محکمه وایسادی؟ تو دیگه اون جایگاه پاک مرید بودن و زیارتگاه از دست دادی بلال. جناب شیخ، شما هر کاری میتونین بکنین، اما گلسوم از من نگیرین. من این کارو نکردم. تو خودتون از خودت گرفتی. گلسوم دیگه با هارون ازدواج کرده. الان دیگه حق نداری اسمشو به زبانت بیاری. لطفاً جناب شیخ، شما سر منو بزنین و منو دور بندازین، ولی از گلی جدا نکن. کافیه. اون دیگه گلی نیست. اما جناب شیخ، ام گلسوم همسر هارون عبدالله است. خواهش میکنم جناب شیخ، کافیه. فقط گستاخی کافی. من بدون اون میمیرم جناب شیخ. صدا تو بلند نکن بلال، وگرنه به جز بی‌آبرویی دیگه چیزی به دست نمیاری. خیلی دارم باهات خوب رفتار میکنم، پس ازش سوء استفاده نکن، وگرنه کاری میکنم گلسوم که هیچ، اسم خودت هم یادت بره. خواهش میکنم جناب شیخ، التماستون میکنم جناب شیخ، بهم یه فرصت دیگه بدین جناب شیخ. جناب شیخ، هارون بزن حرف بزنم، میخوام حرف بزنم، بلم کن، بزن حرف بزنم جناب شیخ، برو کنار، میخوام باشه حرف بزنم. بیا گلی، از دیروز هیچی نخوردی دختر.
مینو بلال چرا با همین کارو کرد؟ ببین، من باهات حرف نمیزنم اگه تو چیزی نخوری. الان هیچی از گلوم پایین نمیره. میخوای از گرسنگی بمیری؟ زنده بمونم که چی کار کنم؟ ببین، تو که از گرسنگی نمیمیری، خودتو ضعیف میکنی. الکی یه آدم ناتوان و مریض میشی. مینو اون حرفاش دروغ بود؟ اون قولای عاشقونه که به هم داد، ادعاهاش، همه اونا دروغ بود؟ اون چرا این کارو با من کرد؟ نمیدونم، اما شاید مردم راست میگن. اون آدم بیارزشی بوده، عوضی پس فطرت. اما من که بیارزش نیستم. نه عوضی بودم، نه پست بودم. چرا این کارو با من کرد؟ ببین گلی، از این بدتر هم میتونه باشه اگه تو اینطوری فکر کنی و گرسنگی بکشی. ببین، تو به نیرو نیاز داری، به انرژی نیاز داری. باید از این به بعد خیلی مبارزه کنی. بالاخره یه فکری بکن. همینطوری میمونی به عنوان زن داداش هارون؟ اینجوری نگو، اینجوری نگو. احساس میکنم انگار دارم به این فوش میدم. اینجوری نگو، دیگه نمیخوام بشنوم. تو قبول کنی یا نه؟ ولی الان همین نسبتو داری. خدا کنه که اون هم توی همین آتیش بیفته، درست مثل من که دارم اینطوری میسوزم. پس من چی کار باید؟ صدا تو بیار پایین. الان وقت استراحت جناب شیخه. با بروی خودت هر کاری بیکنی به من ربطی نداره، اما اسم گلسومو دیگه به زبونت نیار. اون خوشحاله؟ از این ازدواج خوشحاله؟ اون خوشحال است یا نه به تو ربطی نداره. همین. چرا ربطی نداره؟ من اونو دوستش دارم. خودت میدونی که اونم منو دوست داره. اون برای من دعا می آورد، برام دعا می کرد. داداش هارون اگه منو نبینه مطمئنم میمیره. نمیمیره، بلکه توف میکنه تو صورته. پس منو ببرین پیشش. میخوام ببینم که چطوری تو صورتم توف میکنه. اینجوری توف میکنه تو صورتت. پس شما دیشب حال منو خراب کرده بودین، آره؟ ای سگ، نجسی رو تو میخوری و تهمتشو به من میزنی؟ شما که از سگم بدترین داداش هارون. شما مارید مار، اونم مار تو آستین. الان نشونت میدم. غلام رسول، اینو بیرونش کن. بیا برو بیرون، بیا بیرونش کن. اگه اینجا ببینم تو رو زندت نمیذارم. ببرش بیرون. همه عمرتو میخوای واسه اون هدر بدی ها؟ اون یه غریبه بود، 2 روز عاشقی کرد و بعد فرار کرد. من که از مامان بابام متنفرم، از عمو و زنموام. راستشو بخوای از شیخم همینطور. میدونی که چقدر احترامشو داشتم. یکی مغازه‌شو نجات داده، یکی کاروبارشو نجات داد، یکی هم ایمانشو نجات داد، یکی هم شوهرشو نجات داد. اما تو رو کسی نجات نداد گلی. خانم جان، جناب شیخ دارن میان. بشین بشین، بفرما.
خب شما واسه این عروسمون صبحونه چی آوردین؟ راستش جناب شیخ نون روغنی، حلوای شیرین و پنیر تازه. اما اینجا به جز چای و شیرینی دیگه هیچی نیست. جناب شیخ حتی همینم نمیخوره. تو برو بیار، من کاری میکنم که بخوره. چشم. بشین. تمام شبا نتونستی بخوابی نه؟ بعد سحر تونستم یکم چشمو رو هم بذارم. منم نتونستم بخوابم. به تو فکر میکردم. منم همچین شبی رو گذروندم، اما غم تو خیلی بزرگه. من در حق کسی بی‌وفایی کرده بودم. اما در حق تو خیانت شده. خیلی دلم میخواد گردن اون پسر رو بزنم که دل دختر معصوم و زیبایی و مثل تو رو شکنده. واسه اون زنای بدکاره که حتی به قداست زیارتگاه هم رحم نمی کنم. وقتی واسه اعتقادشون دستمو میبوسم چندشم میشه و نمیتونم تحمل کنم. به خاطر اون زنها پاکی این دستا رو از دست داد. گریه نکن. نیازی نیست برای کسی گریه کنی. من دارم واسه شانس بدم گریه میکنم شیخ. کی گفته که تو بدشانسی؟ تو تقدیر تو خیلی محبت نوشته شده. حتی تو نمیتونی فکرشم کنی. منو گناهکار نکنین جناب شیخ. من تو رو گناهکار نمی کنم، بلکه برای خودم ثواب کسب می کنم. بیار دخترم، بیا زود باش ببینم چی آوردی. به به، ماشاءالله. شما زحمت نکشین جناب شیخ، من خودم میخورم. منم از دیشب هیچی نخوردم. خیلی
خیلی آشفته است جناب شیخ. این آشفته شده، نابود شده، شکسته شده. درست میشه. دوباره نفس راحت میکشه. سر پا میشه. دوباره خوب میشه. لازم نیست شماها نگرانش باشین. جناب شیخ، جناب شیخ. اون پسر اومده بود اینجا. آقا هارون همه چی رو برای غلامتون تعریف کرد. خب چرا اومده بود؟ آقا اون به یه طریقی از اینجا بیرون زده. من اونو به یه جای دیگه فرستاده بودم. نمیدونم چطوری اومده. قرار من و تو اصلا اینطور نبود. پس چرا این کارا رو میکنی ولی؟ بازم چیزی میخواد؟ آقا من قسم میخورم دیگه روی شما رو نبینم اگه همچین قصد شومی داشته باشم. همه تقصیرها به گردن اون آدمایی که داشتن اونجا نگهبانی میدادن. ولی حرفایی که اون داشت میزد حرفای خودش نبود. اون دیوونه از شیخ، میدونین که عاشقه. نمیتونیم منکر این بشیم شیخ. هنوز خیلی خیلی مست بود آقا. مستیش انقدر زود از سرش نمیپره. من دیگه بیشتر از این نمیتونم تحمل کنم ولی وگرنه این فکر رو میکنم که داری زرنگ بازی در میاری. آقا به عرضتون برسونم که تو عشق یه ذره جنگ و دعوا میشه دیگه. حتی اگه غلامتون باشه شاید نتونه سرشو بلند کنه، نگاه کنه و جسارتشو نداشته باشه، اما نگاهشو پایین میندازه. حتما توی نگاهش عصبانیت موج میزنه و مطمئنم شیخ اون پیش پاتون میفته همونطوری که من افتادم. اما شما بهش نگاه نکنین شیخ، چون اونجوری اون میفهمه که این ماجراها تقصیر خودش نیست بلکه تقصیر ماست شیخ. گلی دختر گوش کن دیگه. راستش من فکر میکنم داستان یه چیز دیگه است. اون حسی که تو چشمای شیخ نسبت به تو بود اون دلسوزی نبود، کاملا بیرحمی بود. منظورت چیه؟ اون لقمه هایی که داشت میگرفت و دهن تو میذاشت اونو لقمه نبودن، دعا بودن. چه مزخرفی داری میگی؟ اون دلداری که به من داد که دیگه نگران تو نباشم، اون دلداری نبود. منظورش این بود که من فکرای علکی نکنم، یعنی سرم به کار خودم باشه. تو الان جلوی یه جنازه نشستی داری مسخره بازی در میاری؟ جناب شیخ اگه همچین نیتی داشت چرا خودش با هم عقد نکرد؟ چرا این کارو نکرد؟ تو چرا خودتو به گناه میندازی؟ ببین اون چطور میتونه خودش عقدت کنه؟ چی فکر کردی؟ مگه همسر اون یه زن معمولی و ساده است؟ نه خیر، اون صاحب این تاج و تخته که شیخ روش نشسته. یه ذره تسلی پیدا کرده بودم، مینو تو اونم ازم گرفتی. تو فکر میکنی این تسلی آره؟ پس از این به بعد خیلی گیرت میاد. زود باش، پاشو از اینجا برو، بذار من بمونم و غمم و ناراحتیم آخه واسه تو چه فرقی میکنه؟ زود باش، پاشو از اینجا برو. گلی تو چرا نمیفهمی؟ سلام علیکم حاج خانم. علیک سلام. گلسوم این چی داشت میگفت؟ چیزی نیست حاج خانم،
تو این شرایطم دست از مسخره بازیش بر نمیداره. مینو، میتونی از اینجا بری. دیگه نبینم دخترمو اذیت کنی. گلسوم، نگران نباش. همه چی درست میشه. من کنارتم، نه؟ اعتماد کن. من خودم هم کنارم نیستم. باید چی کار کنم آج خانم؟ تا دیروز فکر میکردم که یه اتفاق بد برام افتاده، اما برای من بلا نازل شده. منو فریب دادن، به من خیانت شده. تو چرا اینطوری فکر میکنی؟ چون که من فهمیدم، همه چی رو فهمیدم که بلال با من چی کار کرده. چطور میتونه همچین کاری کنه؟ فریب خوردم، فریب بزرگی خوردم. اینا همش زیر سر هارون بوده. از روز اول به گلسوم چشم داشته، واسه همین شب و روز نگهبانی میداد. نمیدونم که کی چی کار کرده، من که سر در نمیارم. شما هم همینو میخواستین که این ازدواج هیچ جور صورت نگیره. بهش رسیدین. من چی کار میتونستم بکنم بیلو؟ اون شیخی که میری قبر بابا و بابا بزرگاشو جارو میزنی، همون شیخ بود که اون روز به من گفتش که تو... اون دروغ گفته. دروغ گفته. من به خاطر گلی به اون زیارتگاه رفتم، جلوی همه سرخم کردم. چطور میتونم از این ازدواج فرار کنم؟ آخه چطور ممکنه؟ حالا خدا رو شکر کن که اون تهمتی رو که خلیفه اومد به من گفت و بهت نزدن. میدونم چه آدم آب زیر کاریه، همه کثافتکاریاشو میدونم. حالا با این دعوا چی به دست میاری؟ گلیا، اونو فراموش کن، اینطوری برات بهتره. من فقط به یاد اونم. خدا میدونه چقدر با هم بد شده. زنده بمونی که یادت بمونه. آره، اونا آدمای قدرتمندی هن. هیچی بیشتر از عشق نمیتونه قدرتمند باشه مامان. قدرتمندتر از عشق اعتقاد پسرم. تو نمیتونی باهاش بجنگی. گلسومو حتی بهتر از تو باباش دوست داره، مامانش دوست داره. اونا نتونستن با این اعتقاد بجنگن. دختر دست گلشونو گرفتن و تو قبری به اسم هارون خاک کردن. اون عوضی و زنده نمیذارم، از زندگی محوش میکنم. تو هر چیزی هم که بگی بلال، من خودم هارونو دیدم که جلوی این اعتقاد چقدر مجبور و بی‌پناه بود. پس کی این کارو کرده؟ کی منو به این حال رسونده؟ دارم میگم اعتقاد باهات این کارو کرده. اگه بخواد یه کاریو انجام بده میده، مردمو تو تنگنا قرار میده، زندگی ها رو نابود میکنه، مثل باروت به سمت آدما پرتاب میشه و اونا رو از بین میبره. تو جلوی اون دیگه چیزی نیستی. بفرما. بفرما. برات از همونجا سفارش دادم. اینجوری که گرسنه و تشنه مودی مریض میشی.
نمازات هم داری قضا میکنی. اینجوری چطور میتونی به آرامش برسی؟ یالا پاشو وضو بگیر و نمازتو بخون و چند تا دعا رو که جناب شیخ گفتن اونا رو هم بخون. خیلی دلت آرامش پیدا میکنه. چطور آرامشی داداش هارون؟ تو شروع کن، نتیجهش دست اون بالاییه. میتونین یه دعایی برای من بکنین که من بتونم دوباره بهتون بگم داداش هارون؟ لا حول ولا قوت. ببین گلسوم، این اتفاقاتی که افتاده همش صلاح خداوند بوده. تصمیم اونه. با قبول کردنش میتونیم یه راه حل درست پیدا کنیم. برای منم عقد کردن با تو یه چیز غیر ممکن بوده. تو که در نظر همه آدم مظلوم شدی. این که مردم با چه تحقیری منو میبینن و فقط خودم میدونم. اصلا تو خودت بگو دیگه چی واسم بوده؟ تو بچگی من ماما بابامو خاک کردم. الان ماما بابا منو خاک کرده. خانواده، دوست، اهل محل، کار، آبرو، احترام، رفت و آمد، همه چی از دست دادم. دیگه چی برام مونده آخه؟ من از تو بیشتر ضرر کردم. اما تو ببین، هنوزم غذا میخورم، نمازامو قضا نکردم و دعاهامو میکنم به رضای اون. از ته دل راضیم. تو راست میگی، پیش من اونطور دعایی نیست که تو با خوندنش دوباره منو داداش هارون صدا بزنی. اما ببین، الان که در هر صورت باید با هم زندگی کنیم، مگه نه؟ ما دیگه نمیتونیم داداش و آبجی بشیم. تازه اون پیوندی که داشتیم و نمیتونیم با هم به جا بیاریم. تو حرف منو متوجه میشی دیگه، نه؟ اگه راحت تر بگم، تو بدون گفتن داداش هارون میتونی مثل قبل با من راحت باشی و حرفاتو به هم بگی. هارون، بله. میخوام بلالو ببینم. گلی، چیه؟ گلی، چه اتفاقی افتاد؟ گلی، من بدون تو چی کار کنم؟ اینا همشون دارن بهت دروغ میگن. من به جز تو نمیتونم به دختر دیگه فکر کنم. قسم میخورم به جز تو اگه دختر دیگه یه دیده باشم. گلی، بهم اعتماد کن. گلی، من میدونم اینا همش نقشه اون هارون عوضیه. اون همه این کارا رو کرده. اون منو بیهوش کرد و بعدش باهات عقد کرد. حالا ببین، من اونو زندهش نمیذارم. میبینی گلی، تو مال من بودی، مال منم هستی و مال منم میمونی. داری میشنوی چی میگم؟ گلی، دارم با تو حرف میزنم، داری میشنوی؟ تو پا پسته میکشی عوضی؟ ببین بلال، دارم بهت بگم آدم شو. اون ننگی که رو پیشونی خودت زدی اونو گردن من ننداز لطفاً، وگرنه خیلی برات بد میشه. و به حرفم خیلی خوب گوش بده. اون کارایی که تو کردی باید حساب همشونو پس بدی، فهمیدی؟ عوضی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.